بسم الله الرحمن الرحیم. احترام میکنیم به نام و ایامی که خصوصاً متعلق است به رسول بزرگوار اسلام و خاندان پاکش. از آنجا که موضوع بحث ما شمس در آینه مولاناست، مناسب می‌دانم که عرض ادبمون رو به پیشگاه پیامبر بزرگوار که درود خدا بر او باد با کلام شمس آغاز کنیم. او خصوصاً به متابعت تام از پیامبر تأکید دارد. شمس گفت متابعت محمد آن است که او به معراج رفت، تو هم بروی در پی او. جهد کن تا قرارگاهی در دل حاصل کنی. محمدی آن باشد که شکست دل باشد، پیشینیان شکست تن می بودند، به دل می رسیدند. قومی باشند که آیت الکرسی خوانند بر رنجور، و قومی باشند که آیت الکرسی باشند. اگر از من پرسند رسول عاشق بود، گویم که عاشق نبود، محبوب و معشوق بود. می گفت محمد پرده‌دار ماست. گفتم آنچه در خود می بینی در محمد چرا نمی بینی؟ هر کسی پرده‌دار خود است. بسم الله الرحمن الرحیم. خیر مقدم عرض می کنم خدمت همه عزیزانی که در این جمع بسیار بسیار خوب حاضر شدن، به ویژه از استاد فرزانه جناب آقای دکتر موحد که این دعوت رو پذیرفتن. به امر آقای دکتر و به امر دکتر محقق که از بنده خواستند که ما بنیاد رو اجمالاً معرفی کنیم، بنده مصدع میشم 4-5 دقیقه. عذرخواهی هم میکنم و از زبان حضرت شمس عرض میکنم که سخن پیش سخندان گفتن بی ادبی است مگر به طریق عرضه کردن. بنیاد شمس در سال 1386 با یک اقدام مبارک تأسیس شد. در اون سال این افتخار رو داشتیم به همراه جمعی از عزیزانی که عاشق و علاقمند بودند و مقالات شمس را دیده بودند، مقالات جناب استاد رو دیده بودند که با قاطعیت ثابت کرده اند که مقبره شمس تبریزی در خوی است نه در جای دیگر. در سال 86 عزم رو جزم کردیم که مقبره مهجور، متروک و دورمانده حضرت شمس رو در شهرستان خوی آباد و احیا کنیم. در اون سال با همت و کمک فرهیختگان، اندیشمندان و با همت حدود 60 تن از سینماگران که ما را همراهی کردند، نخستین جشنواره بزرگ شمس تبریزی و مولانا رو در خوی تشکیل دادیم. بعد از اون جشنواره آن مناره شمس تبریزی و آن محوطه 400 متری امروز به نزدیک به 10,000 متر تبدیل شد. مسابقه اعلام شد، به زودی بارگاه حضرت شمس تبریزی در اونجا ساخته خواهد شد و بعد از او بنیاد شمس تبریزی هم تأسیس شد با اساتید ارجمندی چون استاد موحد، استاد سبحانی، استاد جلالی و دیگرانی که در هیئت امنای بنیاد شمس هستند. از اون سال تا به امروز برنامه‌های مختلف و متعدد برگزار شد بر روی مقبره شمس تبریزی. هر سال جشن‌ها و جشنواره‌ها و یادواره‌های با شکوه برگزار شد و سال گذشته با حضور تعداد زیادی از کسانی که از مقبره حضرت مولانا آمده بودند و از خانواده چلبی آمده بودند و همه تایید کردند که مقبره شمس تبریزی در ایران است، در آذربایجان و در شهر خوی.
برام شدیم برای اینکه این میراث بزرگ معنوی دیارمون رو بیشتر بشناسیم و دیگران بشناسانیم. برام شدیم که هر ماه گفتاری رو تحت عنوان آینه در آینه سامان بدیم که به احتمال زیاد این جلسات در همین جا برگزار خواهد شد و جلسه آینه در آینه رو به طور طبیعی با استاد بزرگ جناب استاد موحد آغاز کردیم و ایشون از مدت‌ها قبل پذیرفتند که این جلسه رو آغاز کنن. با استاد موحد آغاز کردیم چون حضرت شمس فرمود چون باغبان را به دست آوردی باغ آن توست، از هر درخت که میخواهی میستان. و عرض میکنم به محضر جناب استاد که در جمع ما امروز فریختگان، اساتید، هنرمندان بزرگ، نامداران هنر خوشنویسی، نامداران هنر نقاشی، نویسندگان تئاتر و بسیاری از دانشجویان و علاقمندان حاضرند، به این امید که از این گنجینه بزرگ یعنی مقالات شمس در این جلسات رمزگشایی کنیم و به این امید که انشاءالله مقالات شمس رو به درون جامعه ببریم برای نسل جوان ما، برای نوجوانان ما، و به این امید که نویسندگانی که در این جمع حاضرند از این به بعد در کتابهاشون ننویسند که احتمالاً گفته می شود که مقبره شمس در ایران است. استاد موحد و استاد مرحوم استاد ریاحی و بزرگان دیگر ثابت کردند که مقبره شمس در ایران است. از اساتید تقاضا می کنم در تجدید چاپهاشون تجدید نظر کنند. تشکر میکنم. شمس گفت چون گفتنی باشد و همه عالم از ریش من در آویزند که مگو بگویم. هر آینه اگرچه بعد از 1000 سال باشد این سخن بدان کس برسد که من خواسته باشم. گویی شمس پیش بینی کرده بود و خواسته بود که سخن او امروز به شما برسه. هرچند سخن خود رو نمی نوشت، من عادت به نبشتن نداشتم هرگز. سخن را چون نمی نویسم در من می ماند و هر لحظه مرا روی دیگر می دهد. سخن بهانه است، حق نقاب برانداخته و جمال نموده است. این که سخن شمس به قول خود او بعد از قرنها اینطور پاک و منقح به شما و به همه ما میرسد مرهون زحمات بزرگانی است. تا چندی پیش از شمس افسانه هایی، گفته هایی اسطوره‌وار در افواه بود، میان مردم بود، در نوشته ها بود، تا به دونجا که حتی بعضی وجود او رو افسانه‌ای فرض کردند که چنین کسی اصلا نبوده، تا اینکه به همت فهرست نویسان و محققانی که در کتابخانه‌های عظیم و ثروتمند ترکیه در نسخ خطی کار می‌کردند، نسخه خطی مقالات شمس نسخش پیدا شد. کسانی مثل مرحوم ریتر، گلپینالی و بعدها استاد فروزانفر توجه کردند به نزدیکی مفاهیم این نوشته ها با مثنوی و بعد کار اصلی به دست استاد محمد علی موحد انجام شد. مقالات شمس در آمد و با این سند دریچه دیگری به روی شناخت مولانا، شناخت آن زمان و جهان اون زبان پیدا شد. یکی از ارکان تحقق آن گفته شمس که اگر بعد از 1000 سال باشد این سخن من به کسی در رسد که من بخواهم، اینجا خدمتشون هستیم و این فیض بزرگی است برای همه ما. نه تنها خدمت به تاریخ
فرهنگ و معنویت، بلکه خدمت بزرگی به تاریخ ادب ما کردند. گفتاری که از شمس باقی مانده و استاد او رو منقح به ما تحویل دادن، یک نمونه فاخر و شعرگونه است از زبان پارسی در اون دوره. و خود شمس گفت و زبان پارسی را چه شده است به این لطیفی و خوبی که معانی و لطایف که آن معانی و لطایف که در پارسی آمده است در تازی نیامده است. و عین همین سخن رو مولانا داره که پارسی گوییم، یعنی این چشش زان طرف آمد که آمد این کشش، چشم هر قومی به سوی مانده است کان طرف یک روز ذوقی رانده است، که ذوق او و ذائقه و چشایی اندیشگی او در جهان زبان پارسی شکل گرفته. و میدانیم که میان حال فاخر و قال فاخر رابطه منظمی است. کمتر میتوان یافت که حالی فاخر و بلند وجود داشته باشه و همراه با سخن فاخر و بلند نباشه. به قول ابوالحسن خرقانی، دل دریاست زبان ساحل آن، به کنار آن افتد که در دریا بود. دل دریاست و زبان ساحل آن، به کنار آن افتد که در دریا بود. بیش از این معطل نکنم شما رو و گوش بدهیم به این که چگونه جهان فهم مولانا و این اندیشه و اندیشه او گره خورده با فهم شمس و اندیشه او، و چگونه سخنی که از شمس برآمده در سخن مولانا آینه‌وار جای گرفته. عقل این جهانی را، شمس گفت، عقل این جهانی را سخنش از دهان آید، عقل آن جهانی را سخن که از تیر است از میان جان آید. وقتی با بنده دوستان صحبت کردند که این سلسله سخنرانی ها میخواد شروع بشه و پیشنهاد کردن که افتتاحیه‌اش با بنده باشه، موضوع را هم بر عهده خود بنده گذاشتن که هرچه فکر میکنم مناسب تره. بنده همون فی المجلس عرض کردم تفسیر شمس به واسطه مولانا و مولانا به واسطه شمس. بعد البته این عنوان را فکر میکنم که از دو جهت، یکی این عنوان زیاد ادیبانه نبود، تغییرش دادن و ادیبانه ترش کردن. چیز دومی هم که من فکر میکنم این عنوانی که بنده عرض کردم به قول اون حضرتی که همتون میشناسید و میگه کمی تا قسمتی معماگونه بود، این حرف بنده، این عنوانی که بنده انتخاب کردم کمی تا قسمتی مثل که معماگونه بود. بنده اینجا میکوشم که این معما رو باز بکنم. در واقع اصل مقصود بنده روشن کردن دو نکته است. اول اون که با چاپ و انتشار مقالات شمس حادثه‌ای در عالم مولانا پژوهی به وقوع پیوسته است. دوم اون که در طول مدت 700 سالی که از رحلت مولانا می‌گذرد همه شرح‌ها و تفسیرها که بر مثنوی نوشته اند، چه به فارسی و چه به ترکی، در بیراهه رفتند. این هر دو مدعا به قول قدما در بادیه نظر گزاف می نماید و محتاج بحث و توضیح است. شکی نیست که مولانا در 30 سال آخر عمرش مدام از شمس تبریزی سخن گفته است، چه در مثنوی،
چه در مکتوبات و چه در فیه مافی. مکرر از او یاد کرده است. سرتاسر دیوان غزلیاتش هم مشحون است از ذکر شمس، حضور شمس و نفس شمس در همه اوزان و بهور و پرده ها و آهنگ های این اثر عظیم دیوان کبیر موج میزند. شارحان مولانا هرگز در این صدد نبودند که دریابند این همه تکرار و تأکید مولانا درباره شمس، این همه شیفتگی و شوریدگی که به یاد شمس از خود نشان میدهد چیست؟ این چیست که از گرد راه رسید و مولانای واعظ مدرس مفتی متعین شهر را که پایگاه و موقعیت تثبیت شده‌ای در اجتماع اون روز گونیه داشت چنان مسخر خود کرد که هر چه داشت فرو گذاشت و دست از محراب و منبر و مجلس و مدرس بشست. حقیقت آن است که دواوین شعرای ما پر است از اشارات مبهم و مبهمات مرموز از عوالم و موجودات بی‌هویت نامتعین. اونجا که حافظ میگوید مرید پیر مغانم ز من مرنجه شیخ، کسی نمیپرسد که مخاطب او کدام شیخ بود و اون پیر مغان چی بود، کجا بود. وقتی میگوید یار دلدار من ار قلب به دنسان شکند، ببرد زود به جانداری خود پادشاهش، دارد با الفاظ بازی میکند. یار دلدار که در این حال دل شکن است و دل همون قلب است. قلب مجازاً به قلب لشکر اطلاق می شود. لشکر مال پادشاه است، پادشاه جاندار دارد، پس دلدار حافظ نامزد جانداری پادشاه می شود. در واقع اون دلدار و اون پادشاه آدم‌های به کلی بی‌هویت هستند. اظهار تعشق و پریفتگی به دلبران بی‌هویت محتوای بخش اعظم غزل‌های فارسی است. پس شارحان مولانا اگرچه به ظاهر نگفته باشند و حتی خلاف اون را گفته باشند، در ته دل خود، در سویدای خاطر خود به این نکته توجه داشته و اون را مفروض دانستند و او را و لذا اشارات و تصریحات مکرر مولانا را درباره شمس به جد نگرفتند. اگر قرار است که شاعران معشوق خیالی داشته باشند، چه در عشق زمینی و چه در عشق آسمانی، چرا باید در مورد مولانا استثناء قائل شویم و خطابات وی را مثلا اونجا که میگوید شمس الحق تبریزم جز با تو نیامیزم، می افتم و می خیزم من خانه نمیدانم، چرا این رو منصرف به شخص معین موجود بدانیم؟ حتما مولانا نیز مانند هر شاعر دیگر صورتی از معشوق در آینه خیال می پرداخت و با اون دلبر خیالی نرد عشق می باخت. وقتی حافظ می گوید خیال روی تو در کارگاه دیده چشیدم، کسی به صرافت نمی افتد که صاحب اون صورت خیالی را پیدا کند. این یک نکته دیگر این که از شمس تبریز جز در آثار مولانا خبری و اثری در دست نبود. اگر هم کسی معتقد می شد که شمس تبریزی در عالم واقع خارج وجود داشته، راهی برای شناخت او جز اون مقدار اظهار تعشقی که در آثار مولانا منعکس است وجود نداشت و این اظهار تعشق به قدری پررنج و خارق عادت و تیز و تند بود که ذهن متعارف از تطبیق اون با مصداق معینی در قالب گوشت و پوست تحاشی می نمود. گفتن مثنوی معنوی مولوی هست قرآن در زبان پهلوی.
وقتی قرآن آمد، وقتی قرآن بر زبان محمد جاری شد، او 40 سال داشت. یعنی 40 سال در میان مردم زندگی کرده بود، همه او را می شناختند و هرگز از اون سنخ سخن، اون شیوه کلام از او نشنیده بودند. قرآن را ببینید و کتاب‌های سیره و حدیث را بخوانید، چیزی از اون 40 سال اول زندگی پیغمبر نمیابید که از سنخ قرآن باشد. ما کنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بیمینک. حالا کسی که 40 سال در میان مردم به روال عادی زیسته و به روال عادی سخن گفته، یک بار دهان میگشاید و میگوید اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. دهن میگشاید و میگوید فاصبر صبرا جمیلا انهم یرونه بعیدا و نراه قریبا یوم تکون السماء کالمهل و تکون الجبال کالعهن ولا یسأل حمیم حمیما یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیه و صاحبته و اخیه و فصیلته التی تؤویه و من فی الارض جمیعا ثم ینجیه کلا انها لظی نزاعة للشوی تدعو من ادبر و تولی و جمع فاوعی ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا و اذا مسه الخیر منوعا. ببینید این چه نوع سخن گفتن است، عجیب بود نه؟ انا سمعنا قرآنا عجبا. چه تازه‌ای است. چه شد که این آدم معمولی یک بار زبان گشود به این طرز کلام، به این نوع سخن؟ گفتند محمد را سحر کرده اند. این تتبعون الا رجلا مسحورا. گفتند دیوانه شده است. یقولون انه لمجنون. گفتند حرفهای خودش نیست، از کس دیگری می آموزد. گفت آری از خود نمی گویم، از کس دیگری می آموزم. علمه شدید القوا. و محمد همین را که برای منکران معما بود معجزه خود خواند. گفت چه معجزه ای از این بالاتر که پس از 40 سال خاموشی یک بار چنین به سخن در آمدم و این نوع سخن میگوید. مولانا فرزند محمد بود به تعبیر شمس، و شمس توضیح میدهد که مقصود فرزند آب و گل نیست، فرزند جان و دل است. این فرزند جان و دل محمد رسول الله چه شگفت جای پای پدر میگذارد. نگاهی به کارنامه زندگی او بیندازید. 38 سال تا آستانه 40 سالگی زندگی عادی داشت. از دوران کودکی و نوجوانی او چیزی نمیدانیم و از دوران مدرسی و واعظی او تنها چیزی که در دست داریم مجالس 7 است که نمونه‌هایی از وعظهای اوست، مواعظی از نوع مواعظ معمول واعظان دیگر، جمله‌هایی بافته از مترادفات و مکررات، عبارت‌هایی متورم و پف کرده، کمترین معنا در بیشترین لفظ. و چنین بود تا باد وجود شمس بر او زد. آتش فشان ذهن مولانا فعال گشت. از گریبان واعظ شهر عارفی سر برآورد که در اوج قاف معرفت آشیان گرفت و شاعری که ناگهان فریاد زد رها کن تا چو خورشیدی قبایی پوشم از آتش، در آن آتش چو خورشیدی
جهانی را بیارایم. خواهم که کفچ خونین از دیج جان برارم. گفتار دو جهان را از یک دهان برارم. این جمله جانها را در عشق چنگ سازم و چنگ بی زبان من 300 زبان برارم. شرح بر مولانا از همون زمان که او زنده بود شروع شد. سپهسالار روایت می کند که یکی از اصحاب رساله‌ای در شرح بیتی از مولانا نوشته که ما الان در دست نداریم. خود مولانا نیز به درخواست مریدان به یکی از ابیات معروف مثنوی در فیمافی در فصل 52 از فیمافی آقای دکتر سبحانی چاپ کردن، فصلها شماره گذاری کرده، فصل 52 اون شعر معروف مثنوی که ای برادر تو همه اندیشه ای، ما بقی تو استخوان و ریشه ای. این بیت را خود مولانا شرح کرده. ایرانیان جز در این عصر حاضر، عصر ناهازا، موفق نشدند تفسیری کامل بر 6 دفتر مثنوی بنویسند. بزرگانی چون جامی شاهداعی کرمانی، حاجی مولاهادی سبزواری به شرح ابیاتی که به نظرشان مشکل و محتاج توضیح می نمود بسنده کردند. تنها کمال الدین حسین خوارزمی بود که ظاهرا میخواست هر 6 دفتر مثنوی را شرح کند، اما او هم به دلایلی که بر ما روشن نیست از اواخر دفتر 3 جلوتر نرفت. در هند عثمانی شرح‌های مفصل مکرر بر هر 6 دفتر مثنوی نوشته شده است، اما در همه این شرح‌ها چه ناقص و چه تمام، چه در ایران چه در خارج ایران، از پشت عینک ابن عربی در مثنوی نگریسته شده است. شگفت است که مولانا هیچ از ابن عربی نام نمیبرد و شارحان میکوشند تا مولانا را مستغرق سازند در ابن عربی. و شگفت‌تر اون که مولانا این همه از شمس یاد میکند و شارحان اصلا توجهی به او ندارند. چرا؟ چون شارحان خود مستغرق در ابن عربی بودند و از شمس هیچ نمیدانستند. ابن عربی مرد بزرگی بود، او از مفاخر عالم اسلام است. شمس هم او را می شناخت. شمس در مقالات خود از ابن عربی به بزرگی یاد می کند و در این باره سنج تمام می گذارد، اما روشن می کند که راه او از راه ابن عربی جداست و شکی نیست که مولانا همون راه شمس را در پیش گرفته است و نتیجه این بیراه رفتن شارحان تأسف انگیز بود. بد نیست نگاهی به بهترین و معروفترین اون شرح‌ها بیندازیم. یکی از اون شرح‌ها جواهرالاسرار حسین خوارزمی که گفتیم از اواخر دفتر 3 فراتر نرفته است. شارح اون معاصر شاهرخ تیموری یعنی نیمه اول قرن 9 بود. دیگری مخزن الاسرار ولی محمد اکبرآبادی اهل هند که به لحاظ زمانی جدیدتر از قرن 12 هجری و سومی تفسیر فاتح الابیات معروف به شرح کبیر از اسماعیل رسوخی انقروی مال قرن 11 نیمه اول قرن 11. ابن عربی زددی مفرد در هر 3 این شارحان نمایان است. در مورد خوارزمی به همین مقدار اشاره می کنم که حالا که جلد اول کتاب وی مشتمل است بر بیان 10 مقدمه، یک جلد تمام 10 مقدمه داره که فهم مثنوی از نظر شارح متوقف بر فهم این مقدمات 10 گانه است و اون مقدمات چیزی جز بیان نظریه های کلیدی ابن عربی نیست. زمان خوارزمی دوره رواج شرح‌نویسی بر فصوص الحکم
ابن عربی بود. او خود شرحی بر فصوص نوشت. 2 نفر دیگر از شارحان فصوص یعنی خواجه محمد پارسا و خواجه صهیون الدین ترچه اصفهانی با او معاصر بودند. با دربار تیموری هر سه تا ارتباط داشتند. خوارزمی در نوشتن این مقدمات که عرض کردم نظر به کار قیصری داشت. او هم شرح معروفی بر فصوص ابن عربی نوشته. اساتید می‌دانند پیش از آغاز شرح معمولا اون را درس می‌خوانند. خوارزمی حتی پیش از شروع در مقدمه در همون خطبت کتاب خودش گرفتار مخمسه ابن عربی می‌شود که شیخ محی الدین عربی در فتوحات مکیه و در فصوص الحکم گاهی به کنایت و گاهی به تصریح، اینا را من از خود نوشته او کوت میکنم، به اصطلاح از خود او نقل میکنم، گاهی به کنایت و گاهی به تصریح خود را خاتم ولایت محمدیه و عیسی را خاتم ولایت عامه معرفی میکند. بعضی متبعان شیخ محی الدین نیز بر آنند که ختم ولایت محمدیه به صاحب فصوص است. همین بحث ها، این اشاره ای که کردم، همین مقدار که بنده نقل کردم کافی است که نشان بدهد ابن عربی و مسائلی که در مکتب او مطرح بود تا چه اندازه بر ذهن و مفکره شارحان مثنوی سیطره یافته و آنان را به خود مشغول داشته بود. اما شرح محمد ولی اکبرآبادی مقدمه مطول ندارد و از بیت اول مثنوی شروع می کند. به اکتفای جامی اول این بحث را پیش می کشد که نی چیست و اینک مختصرگونه ای از توضیحات این شارح درباره نی را ممکن است حرف دانست. حرف و اسم و فعل داریم اینجا، ممکن است میگه حرف دانست. من نمیدونم حالا نی را چطوری میگه حرف دانست، ولی خب می را ممکن است حرف دانست و ممکن است اون را از مقوله اسم به شمار آورد. نی که از جمله حروف تلقی شود معنی نفی میدهد و مراد از آن واصلان کامل و کاملان مکمل است که از وجود کامل مکمل اونجا رسیده که خودش کامل دیگری را که از وجود خود فانی شده و نفی وجود عارضی خود کردند. اما اگر نی را اسم به شمار آوریم اون وقت چند احتمال ممکن است مورد بحث قرار گیرد. اول اون که نی اشاره است به همون طایفه واصلان و کاملان که از خود تهی گشتند، چون نی میان. دوم اون که بگوییم نی به معنی قلم است و اون استعاره است برای انسان. سوم اون که نی را قلم بدانیم نه در معنی استعاری بلکه در معنی ظاهری آن که قلم را از نی می سازند. حالا می ساختند، حالا چه نمی سازند و میان اون تهیست و علوم معارف به واسطه آن انتقال می یابد، زیرا که اولیاء الله که از باب فراست، ارباب فراست و اصحاب کیاستند، از همه موجودات به لسان احوال و اوصاف ایشان معانی لطیفه و حقایق شریفه که مناسبت ظاهر و ملایمت کامل وافر به ایشان می‌دارند فهم می‌کنند و به طالبان صادق و مریدان موافق می‌رسانند. اینا نمونه هایی است از شرح مثنوی که برای ما به یادگار گذاشتند. حالا بعد از بحث مفصل درباره این گونه احتمالات محمد ولی در برابر مشکل دیگر قرار می‌گیرد که اگر مراد از نی را عارف کامل بدانیم چگونه باید این سؤال را جواب گوییم که عارف کامل چرا شکایت می‌کند؟ اون چه به مقام وصول رسیده واصل شده چرا حکایت دوری و مهجوری می آوازد؟ شرح محمد ولی با این موشکافی ها شروع می شود و بر همه روال ادامه پیدا می کند. اما انقروی از او نیز به شرح همون یک بیت اول می پردازیم. او نخست با این سوال دست و پنجه نرم می کند که چرا مولانا با اون کمال و معرفت کتاب خود را یکسره با بشنو آغاز می کند و از حمد و بسم الله فروگذار می نماید.
تحمیدش فلان این حرفات مثل. پاسخ انگروی این است که حمد و بسمله همه در حرف بجمع است. بنده در این چه اون نشته روی اون نشته تأمل بشه حرفی ندارم، روی اون نشته باید تأمل بشه، جزو نکات قابل تأمل مثنوی است. ولی جوابها رو ببینید فچ در کجاها گیر کرده. پاسخ انگروی این است که حمد و بسمله همه در حرف بجمع است و بقایم مقام آنها به منزله ظرفی است حاوی جمیع اسرار کتب الهی و مشتمل بر علوم مذکور در صحف انبیای اعظام. و برای اثبات مدعای خود به یاد می آورد که ابن عربی در فتوحات خود کتابی دارد به نام کتاب الباء و در آنجا می گوید که این الباء اول موجود و هو فی المرتبه الثانیه من الوجود. باز به یاد می آورد که قرآن هم با ب شروع می شود، بسم الله، چه ب در اول بسم الله قرار دارد و حتی سوره براءت، تنها سوره قرآن که بسم الله ندارد، اون هم با کلمه براءت که اول اون ب هست شروع می شود، براءت من الله. و باز به خاطرش می آید که روز الست در عالم ذر وقتی خدا از انسانها پرسید الستو بربکم، جواب دادن که بلا و کلمه بلا با ب شروع می شود. پس این حرف اول چیزی است که بنی آدم در زبان آورده و بدان متکلم گشته است. اونگهی انگروی از این نکته هم غافل نیست که حرف ب در حساب ابجد مطابق با عدد 2 هست. الف 1 ب 2 ابجد. و اون اشاره است به مثنوی که ابیات اون با 2 مصرع دیگه مثنویه، با 2 مصرع که با هم قافیه دارن تشکیل یافته. و این عدد 2 شارح را متوجه نکته دیگری هم می کند که به بعد از الف می آید، پس مرتبه دوم را دارد و الف که بدایت کل حروف است مشابه وجود مطلق است، زیرا که حرکت و سکون نمیپذیرد و قائم به ذات است، نقطه هم ندارد، نیازمند به هیچ چیز دیگر نیست. ب که در مرتبه دوم قرار دارد و نزدیکترین حروف است به الف و سلسله حروف دیگر است و از این جهت است که ابن عربی در فتوحات فرموده است بالباء ظهر الوجود. اما نکاتی که انگروی در مکتب ابن عربی آموخته است به اینجا ختم نمی شود، زیرا اون که ابتدا در مرتبه احدیت به ظهور پیوسته قلم اعلاست که همون حقیقت محمدیه می باشد و اون به جهاتی مشابه با به است. اول به این جهت که نزدیکتر موجودات به مرتبه احدیت است، دوم به این جهت که بدایت جمیع حقایق دنیوی به او، چرا که او در مرتبه دوم واقع است. و از خصایص حرف ب این است که 2 طرف را به هم متصل می کند و حقیقت محمدیت 2 طرف احدیت و بشریت را به هم می پیوندد. معذرت می خواهم این بحث ها را برای اینکه مدعای بنده خیلی جزاف بود. اول عرض کردم به نظر این چه حرف گنده است داره، ولی این چیزها را، نمونه ها را برای این میارن که اینه دیگه، این کارها، این نتیجه این در دست ماست. انگروی که سرگرم این گونه تحقیقات شده به زحمت زیاد خود را از درگیری با حرف اول از کلمه اول مثنوی خلاص می کند ب و در میابد حالا باید دقایقی هم در این کلمه اول پیدا کند. بشنو، چرا گفت بشنو، چرا نگفت ببین؟ پس بحث مفصل دیگری لازم می آید که آیا سمع بر بصر تقدم دارد یا عکس آن. انگروی به یاد می آورد که فخر رازی قائل به افضلیت سمع است، چرا که یعقوب پیغمبر کور شد ولی هیچ از انبیای الهی کر نبودند.
ما بعث الله رسولا اسم و قد کان فیهم من کان مبتلا بالعمی. دلایل دیگری هم بر افضلیت و تقدم سم بر بصر هست، از جمله آنچه در قرآن فرمودند این شر عند الله ثم البکم الذین لا یعلمون. میخوام ببینم قرآن را اینجوری میخونن، فقط مصنوی نیست، که در این آیه چری مقدم بر لالی ذکر شده، زیرا لالی در نتیجه چری حاصل می شود. انگروی پس از فراغت از باریک‌اندیشی هایی که در پیرامون حرف اول و کلمه اول بیت مثنوی دارد میرسد به کلمه دوم اون بیت و میپرسد که نی چیست؟ آیا معنی استعاری اون مراد است یا معنی ظاهری و لفظی؟ اگر معنی استعاری مراد باشد می شود گفت که مراد از اون مرشد و پیر والا مقام است، با این استدلال که نی صورتاً و لفظاً و ذاتاً مناسبت تام و مشابهت عام دارد به انسان کامل، چرا که میانتوهی است، مانند انسان کامل که انشراح صدر دارد. تو انسان کامل انشراح صدر دارد، پس قلم میانتوهی است به هم شبیهن. و رنجش به زردی میزند چون چهره انسان کامل، و این بندها که بر نی هست علامت آن است که اولیای الهی به چندین وجه کمر به عبادت خدا بستند. اما اگر از استعاره بگذاریم و به معنی ظاهری و لفظی خود نی قرائت کنیم، اونگاه میگوییم که نفیر و ناله نی معنی استعاری دارد. خود لفظ معنی استعاری ندارد، ولی ناله نی معنی استعاری دارد و مراد از اون نوشته هایی که بر زبان قلم جاری می شود، چرا که پیغمبر فرمود لولا القلم لما قام الدین، و خداوند در قرآن به قلم قسم یاد فرمود و در مقام امتنان اقرا و ربک الاکرم الذی علم بالقلم. و همه گفتند قلم زبان دیگر انسان است، القلم احد لسانه الانسان. ممکن هم هست بگوییم که نی به همون معنی لفظی و ظاهری آن قلم است که با اون می نویسند، اما قلم معنی استعاری دارد، کمان وجود ولی کامل و مرشد والا مقام است. باز ممکن است بگوییم مراد از نی قلم است، اما نه هر قلم، بلکه قلم اعلی که همون حقیقت محمدیه باشد. خداوند که قسم یاد کرد مرادش همو بود، نون و القلم، چرا که پیغمبر فرمود اول ما خلق الله روحی. انگروی به دنبال خیال بافی های خیش ناگهان به صرافت می افتد که عدد واژه نی را به حساب ابجد در آورد. میگوید نی مساوی با 60 و 60 همون عددی است که با حرف سین مطابقت دارد و یکی از اسامی پیغمبر اکرم هم سین است که فرمود در قرآن یاسین، و پیغمبر در قرآن به 7 نام خوانده شده است، یکی از اونها یاسین است. انگروی پس از طی این راه های پیچ در پیچ برای کشف اسرار دو کلمه بشنو و نی، تازه خود را با این مشکل رو در رو می‌بیند که اگر مراد از نی حقیقت محمدیه یا انسان کامل است، چرا و چگونه پیغمبر یا انسان کامل واصل از غم هجران می‌نالد و از قرآن و از فراق شکایت می‌کند. نقل مطالب شارحان مثنوی را به همین مقدار بسنده می‌کنید. حوصلتون سر رفت، معذرت می‌خوام. و به یاد عبدالباقی گلپینالی میفتم که گفت برخی از شارحان فقط برای اینکه اظهار فضل کنند به شرح مثنوی پرداختند، اما من فضلی در کار نمیبینم. به قول استاد ما رحمت الله علیه که میفرمود اظهار فضل مانعی ندارد، میگویند ما استفاده میکنیم. اینها اظهار جهل است، نه اظهار فضل. اظهار بیگانگی مطلق با عالم مولاناست، اظهار ناآشنایی با حال و هوای مولانا و بیخبری از جان کلام و منطق اوست. در هر حال آدم حیرت می کند و افسوس می خورد
بر وقت و نیرویی که از یافتن و به هم بافتن این حرفهای پرت مهمل بی معنا تباه شده است و چه کوشش های بی سرانجام که برای فروکاستن مولانای متموج سرزنده و پرنشاط به این موشکافی های بارد بیروح و ملال‌انگیز به کار برده‌اند. مولانایی که میخواست کفگیر در دیگ جان فرو برد، شعرش رو خوندم براتون، و کفج خون برآورد و دو جهان را از دهان خویش فریاد کند و جانهای عاشقان عالم را در هم ببافد و از اون چنگی بسازد و اون چنگ بی زبان را به 300 زبان به سخن در آورد. شعرش رو خوندم براتون. رها کن تا تو خورشیدی گبایی پوشم آتش، در آن آتش چو خورشیدی جهانی را بیارایم. اگر یک دم بیاسایم روان من نیاساید، من آن لحظه بیاسایم که یک لحظه نیاسایم. این آدم را اون بحث ها علمی به دست مستی 2000 مست با وی به میان شهر گردان که خمار شهریارم. دهلی بدین عظیمی به گلیم در نگنجد، فرا نور مه بگوید که من اندر این غبارم. به سر مناره اشتر رود و فغان برآرد که نهان شدم من اینجا مکنید آشکارم. به تو پیازهای گل را به تک زمین نهان کن، به بهار سر برآرد که من آن قمر عذارم. همه را به لطف جان کن، همه را ز سر جوان کن، به شراب اختیاری که رباید اختیارم. من سالها پیش در مقدمه مقالات شمس این سؤال را پیش کشیدم که چرا مجموعه یادداشت‌هایی که از سخنان شمس موجود بود از سواد به بیاض نینجامید و به صورت متنی تثبیت شده تنظیم نیافت. در مقالاتی که به دست ما رسیده است اشاره هایی میابیم از اینکه شمس مطالبی را بر مولانا املا می کرده و اون شخصا آنها را می نوشته است. در جایی می گوید از نور او، یعنی مولانا از نور اوست و پرتو او که سخن از من می زاید موافق حال. چه 2 مجلد همچنین نوشته است. معلوم شد 2 مجلد 2 دفتر نوشته بوده است. این صفحه 111 مقالاته. در جای دیگر حتی اشاره است بر اینکه یادداشت‌های مولانا را خود شمس بعداً مرور می‌کرده است. در میان این سخن‌ها گفته شد اما باز پوشیده شد مگر مولانا چون بنویسد به نور خدا چیزی بیابد یا نیابد تا مطالعه کنم. صفحه 322 است. و اشاره صریح دیگر بر این که شمس تأکید داشته تا گفته های او ثبت شود و برای آیندگان باقی بماند. چون میگویم که از نوشته فایده باشد، بعد از من و تو طالب صادقی را باشد که فایده باشد. صفحه 216. و این همون نکته است که مولانا به بیانی زیباتر آورده است. هین بگو که ناطقه جو می کند، تازه قرنی بعد ما آبی رسد. ما جو می کنیم، تازه قرنی بعد ما آبی رسد. گرچه هر قرنی سخن آری بود، هر قرن سخنور خودش رو داره. گرچه هر قرنی سخن آری بود، سخنوری لیک گفته سالفان یاری بود. فوران کلام بی انقطاع شمس چنان بود که مولانا از نوشتن خسته می شد و نیاز به استراحت پیدا می کرد. این عبارت که در تکه پاره های مقالات آمده چه معنایی جز این می تواند داشت؟
که میگوید تو چه کنی؟ نویسی یا بیاسایی؟ این صفحه 360 است. یا عتابی از شمس که میگوید وقتی چه چیزی گویم بنویس کاهلی کنی؟ صفحه 88 جلد. گرایون امارات همه بر این دلالت دارد که شمس اگرچه پیش از رسیدن به مولانا با کسی سخن نمی گفته، اما بعد از یافتن مولانا اون مهر سکوت را شکسته و اون را از برکات مولانا می داند. با هیچ خلق سخن نگفتم الا با مولانا. صفحه 222 مقالات. دری بسته بود به او باز شد. صفحه 44. این قوم ما را کجا دیدندی اگر به واسطه مولانا نبودی؟ صفحه 187. از برکات مولاناست هر که از من کلمه ای می شنود. صفحه 217 مقالات. مولانا هم که شیفته سخنان شمس بود و بارها از اون یاد کرده است. از مقال گوهرین بحر بی پایان تو لعل گشته سنگ ها و ملک گشته حال ها. حال های کاملانی کن ورای قال هاست. شرمسار از فر و تاب اون نوادر قال ها. قلائد های در دارد بناگوش ضمیر من از اون الفاظ وحیاسای گوهربار شمس الدین. خموش هر بگویم ز مقالت خوش او. بپرد کبوتر دل سوی اولین مطارم. تبریز و شمس الدین شد سبب فروغ اختر. رخ شمس از او منور به فراز سبز تارم. اگرت شکار باید ز منت شکار خوشتر. همه صیدهای جان را به نثار بر تو بارم. نه ز دام من ملالی نه ز جام من وبالی. نه نظیر من جمالی چه غریب و ندره یارم. خب در این صورت چرا مولانا به گردآوری و تنظیم سخنان شمس اقدام نکرد و متن ویراسته و منقحی از اون باقی نگذاشت؟ پرسشی بود که من در مقدمه مقالات مطرح کردم و پاسخی بدون پیشنهاد کردم که مثنوی شرح و تفسیر مقالات است و مولانا که شمس را در خود پیدا کرد سخنان او را نیز به صورت یادداشت‌های متفرق در هم و گسسته از هم به یادگار داشت در ظرف کلام خویش فرو ریخت و با شرح و بسط و توضیح و تفصیل تمام در 6 دفتر مثنوی برشته نظم کشید. در این تکه ها از مقالات تأمل کنید. این شمسه، حرف شمسه. صریح گفتم مولانا پیش ایشان که سخن من به فهم ایشان نمیرسد، تو بگو. مرا از حق تعالی دستوری نیست که از این نظیرهای پست بگویم. اون اصل را میگویم بر ایشان سخت مشکل می آید. نظیر اون اصل دگر میگویم پوشش در پوشش می رود تا به آخر. هر سخنی اون دگر را پوشیده می کند. در حق مولانا هیچ پوشیده نمی کند، چون مولانا بگفت تسلیم کردند و عذر خواستند، سری در ایشان فرو آوردند و رفت، یعنی گذشت. میگه مولانا به من حرف من اینا نمیگیرن، حرف من شما باید بگید، مولانا باید بگید. ببین میگه این مولانا مهتاب است، به آفتاب وجود من دیده در نرسد الا به ماه در رسد. ماه را میشه دید. از غایت شعاع روشنی دیده طاقت آفتاب ندارد. این صفحه 115. روی آفتاب به مولاناست، زیرا روی مولانا به آفتاب است. لنهدینهم سبلنا این مقلوب است. مثنوی شرح و تفسیر مقالات شمسه، نه مقالاتی که به دست ما رسیده، چون یه جزئی است از اون
صحبت هایی که او با مولانا داشت، مولانا خودش گرفته بود همه اون رو که شمس داشت در این مدت و با او در میان گذاشت. بعد به صورت مثنوی این ادای دین کرده، تمام حرفای او را آورده به سر کرده. این پیشنهاد که به صورت احتمالی مطرح شده بود در طول سالها در ذهن من بیشتر تقویت شده است. با ظهور شمس در زندگی مولانا و در پرتو عنایت وی بود که مولانای واعظ و مدرس به مولانای عارف و شاعر تبدیل شد. این نه سخن من است که فروزانفر پیش کسوت مولانا پژوهان چنین گفته است. عین عبارت ایشون را میخونم: بیگمان شور و بیقراری مولانا و در حقیقت شاعری و غزلسرایی او بر اثر عشق و ارادتی که به شمس داشت آغاز شد و اون عالم دین در پرتو عنایت وی زبانی گیرا و نفسی گرم یافت و به شاعری آشنا گردید. این زندگی مولانا صفحه 148 فرموده مرحوم فروزانفره. گلپینالی هم که عمری در معانست با آثار مولانا گذرانیده میگوید مقالات شمس مهمترین مأخذ مثنوی است. هیچ یک از شاعران به خود زحمت نداده است آثار مولانا و یا عمده‌ترین و اصلی‌ترین آثار مربوط به حیات وی را بررسی کنند. این مولویه بعد از مولانا که آقای سبحانی ترجمه کرده‌اند، صفحه 194 و محقق آلمانی ریتر میگوید فقط هنگامی که مجموعه اقوال او یعنی مقالات طبع و نشر یابد میتوان درباره شخصیت ممتاز شمس سخن گفت. حالا برمیگردیم، این هم از ترجمه جناب آقای خرمشاهیه که از ریتر. حالا برمیگردیم به اون چه عنوان مقاله‌اش قرار دادیم: تفسیر مولانا با شمس و تفسیر شمس با مولانا. قولی مشهور داریم درباره قرآن کریم: القرآن یفسر بعضه بعضا، یعنی اجزای قرآن مفسر یکدیگرند. این نکته درباره شمس و مولانا هم راست در می آید، اونها متقابلا مفسر همند. 3 نمونه از شارحان گذشته آوردیم که از چه دیدگاهی در مثنوی نگریسته‌اند و اینک پیشنهاد میکنیم که بند اول مقالات شمس را بخوانیم با این نیت که پژواک اون را در دیوان و مثنوی تماشا کنیم و سخن را با نمونه ای از تفسیر متقابل شمس و مولانا به پایان بریم که عنوان سخن بنده بود. فراموش نمی کنیم که مثنوی مولانا با اون 34 بیت شروع می شود که به نام نینامه معروف است، اما در واقع آن نه نینامه که عشقنامه است. درست است که بشنو از نی زبان حال نی است، اما نی از چه می نالد و چه می خواهد؟ نی سینه شرح زخم دیده طعم فراق چشیده می خواهد تا شرح درد اشتیاق با او بازگوید. مولانا نیز همچون نی محرمی می طلبد تا راز دل با او در میان نهد. با لب دمساز خود گر جفتمی همچون نی من گفتنی ها گفتمی. و چیست اون راز دل و اون درد اشتیاق جز قصه عشق که مولانا ابهامی در اون بجا نمیگذارد؟ آتش عشق است چندر نی فتاد، جوشش عشق است چندر می فتاد. شاد باش ای عشق خوش سودای ما، ای طبیب جمله علتهای ما، ای دوای نخوت و ناموس ما، ای تو افلاطون و جالینوس ما. جسم خاک از عشق بر افلاک شد، عیسی را میگه جسم خاک از عشق بر افلاک شد. کوه در رقص آمد و چالاک شد، موسی را میگه عشق جان تور آمد عاشقا، تور مست و خر موسی سایگا. آری مثنوی با شکوهمندترین قصیده بدیع درباره عشق آغاز می شود و مقالات شمس نیز چنین سرآغازی دارد. پس بخوانیم
که اگر از جسم بگذری و به جان رسی به حادثی رسیده باشی. از کجا یابد حادث قدیم را مال تو را و رب الارباب. نزد تو اون چه بدان بجهی و برهی جان است. منجه اگر جان بر کف نهی چه کرده باشی. عاشقانت بر تو تحفه اگر جان آرند به سر تو که همه زیره به کرمان آرند. زیره به کرمان بری چه قیمت و چه نرخ و چه آب روی آرد. اکنون او بی نیاز است تو نیاز ببر که بی نیاز دوست دارد. به واسطه اون نیاز از میان این حوادث جمع حادثه ها از میان این حوادث ناگاه بجهی. از قدیم چیزی به تو پیوندد و اون عشق است. دام عشق آید و درو پیچد که یحبونه تأثیر یحبهم است. از آن قدیم را بینی و هو یدرک الابصار. این از تمامی این سخن که تمامش نیست الی یوم القیامه تمام نخواهد شد. این بند اول مقالاته. درست؟ عشق یعنی وله و تپش و تکاپوی حادث برای پیوستن به قدیم. و حالا برمیگردیم و دقت میکنیم تا پژواک این معنی بلکه تکرار و بازگویی تکه تکه عبارتهایی را که از شمس خواندیم در کلام مولانا بجوییم. شمس میگوید از کجا یابد حادث قدیم را. مولانا میگوید چون قدیم آمد حدث گردد عبث. از کجا یابد قدیمی را حدث. مصنوی. شمس میگوید زیره به کرمان بری چه قیمت و چه نرخ و چه آبروی آرد. مولانا میگوید چه فضل و علم گردارم چه رو در عشق او آرم. به بصره چون کشم خرما به کرمان چون برم زیره را من سوی کرمان آورم. گر به پیش تو دل و جان آورم. شمس میگوید از قدیم چیزی به تو پیوندد و اون عشق است. عشق را دامی میداند خداوند برای انسان تعبیه کرده تا در پای او پیچد. مولانا میگوید خدای عشق فرستاد تا در او پیچیم. شمس میگوید دام عشق آید و در او پیچد. مولانا تفصیل بیشتری لازم می‌داند. عشق جانان مرا ز جان ببرید. جان به عشق اندرون ز خود برهید. زان که جان محدث است و عشق قدیم. از کجا یابد حادث قدیم را. زان که جان محدث است و عشق قدیم هرگز این در وجود آن نرسید. عشق جانان چو سنگ مغناطیس جان ما را به گربه خویش کشید. باز جانان ز خویشتن گم کرد. جان چو گم شد وجود خویش ندید. بعد از اون باز با خود آمد جان. دام عشق آمد و در او پیچید. ببینید شربتی دادش از حقیقت عشق جمله اخلاص ها از او برمید. این نشان بدایت عشق است هیچ کس در نهایتش نرسید. آیا این غزل ترجمه و تفسیر همون یک بند اول مقالات نیست که با هم خواندیم؟ شمس میگوید یحبونه تأثیر یحبهم است. مولانا توضیح میدهد عشق محبت بی حساب است. جهت اون گفتند چه صفت حق است به حقیقت و نسبت او به بنده مجاز است. یحبهم تمام است یحبونه کدام است. ببین تفسیر اینجوری میشه. اینجوری تفسیر کرده. اون بند اول شما هر چه بخونید شمس میگوید اکنون او بی نیاز است تو نیاز ببر که بی نیاز دوست دارد. مولانا میگوید نیاز منزل آخرین است. پیوسته بی نیاز را دوست می‌دارد.
می دارد. پریر عشق مرا گفت من همه نازم، همه نیاز شون لحظه ای که ناز کنم. تو ناز را بگذاری همه نیاز شوی، منت برای تو خود را همه نیاز کنم. اگر بخواهیم رد پای واژگان و تعابیر و نمادهایی چون جهیدن و رهیدن و دام و پیچیدن در دام را از همین یک بند که خواندیم در آثار مولانا پی بگیریم، باید وارد بحث در ادبیات ویژه شمس و مولانا شویم، چون رشته سر دراز دارد. پس به همین جا که گمان میبرم برای توضیح عنوان سخنرانی لازم بود بسنده میکنم. یک جسارت بزرگی میخواد که بعد از استاد موحد، که من خودم آرزو دارم این کتابی که ایشون تصدیق کردن با بیان ایشون از اول تا آخر بشنوم، حرفی بزنم، ولی من حرف نمیزنم. اگر حرفی میزنم بیانات شمس تبریزی است با تصحیح استاد دکتر موحد که من سال 70 میلادی یکی از نسخه های شمس رو، مقالات شمس رو در کتابخانه ولی الدین بایزید دیدم. یک روز فکر کنم حدود 9 ساعت قریب 6 سطر از مقالات رو رونویسی کردم و بعد با یک نسخه چاپی مغلوط مقایسه کردم. 18 تا غلط داشت و بعد که کتاب استاد موحد در اومد من دیدم، یعنی من اون موقع دیدم کار من نیست و این کار رو به استاد موحد، یعنی خدا سپرده به استاد موحد که این کتاب واقعا گمنام که سرنوشتی مثل خود شمس داره. اون که در قونیه هست نسخه یک عیب‌هایی داره، اون که در استانبول هست یک عیب‌هایی داره، ولی استاد موحد این کتاب ها رو زنده کردن، یعنی این نسخه ها رو یک جا به صورت بسیار روشن تصحیح کردند و خیال همه رو جمع کردند. در این کتاب یک طنز هست در مقالات از شمس که من نمیخواستم اون رو بخونم، ولی یه مقدارش رو عرض میکنم خدمت شما که فرمودند شمس مطالبی میگفته، مولانا اونها رو همونطور عنایت فرمودید پاراگراف اول مقالات رو با جاهای مختلف مثنوی مقایسه کرد. این قصه خیلی طولانی، شاید طولانی ترین قصه طنزآلود در مقالات شمس این قصه است. من 5 سطر رو میخونم و عرض میکنم که این یک کلمه اونجا شمس به کار برده که مولانا اون را 2 بار در دیوان کبیر و 2 بار در مثنوی به کار برده و شراح همانطور که استاد موحد فرمودن شرح‌هایی درباره اون دادند که الان من نمونه عرض میکنم، متوجه میشید که اونها اصلا کاملا بیراه رفتند. سلطان محمود از لشکر جدا مانده بود، سخت گرسنه. آسیابان را میگوید سلام علیک، چیزی دارید که بخوریم؟ گفت هان. آمد تا نان بخواهد. از کجا آمد این ثقیل؟ آسیابان میگه از کجا آمد این ثقیل؟ اکنون نان توهیست میخوری؟ گفت بیار. رفت در راه پشیمان شد، باز آمد که ما نیز خوریم اربو. باشه خود ما میخوریم ولی نیست. نان نیست آرد است میخوری؟ گفت هی بیار، هرچه هست بیار. در آمد با خود گفت افسوس باشد مردکی شکم پیش داشته است. شکم گنده این سیر نمیشه به این زودی. آمد که آرد جو است. باز آمد که
با گاورس آمیخته است. باز آمد که از آن یتیمان است. حاصل به آخر پوستین بیاورد جوال، پوستین بیاورد و در روی شاه افشاند که همین مانده بود تا باور کنی این کیسهش نیست. پنداشتم که هست. چشمکاش خسته کرد، بر لب جوی نشست تا دیری چشمها به دو دست گرفت سلطان، آن چشمهای نازنین الی آخره. از اونجا رفت سلطان، پسرکی دید ترک. چیزی دارید بخوریم؟ گفت دارم، اما چنین خواهم. سلام کن، بگو قنق گرک. مهمان میخوایی؟ اونجا همینجور نون بده بخوریم نمیشه که. گفت دارم اما چنین خواهند. سلام کن، بگو قنق گرک. گفت والله راست میگوید. اینان پستر کشید و باز آمد. سلام علیکم. علیکم السلام. قنق گرک توش، این زبان ماست. توش بیا پایین. این توش در مثنوی به کار رفته و دیوان کبیر. دیوان کبیر هست: ای بس که از آواز دوش واماندم از راه من، وی بس که از آواز قش گم کردم خرگاه من. کی وارهانی زین قشم، کی وارهانی زین دوشم، تا در رسم در دولتت در ماه و خرمگاه من. مثنوی هم عیناً در دو بیت آمده: از قش خود و از دوش خود باز ره، که سوی شه یافتون شهباز ره. این قش و دوش هست جبر و اختیار، و از ورای این دو آمد جذب یار. قش و دوش اینجا این جبر و اختیار همه رو گمراه کرده. دوش همون به سلطان محمود گفت دوش بیا پایین، حالا این هست میره میارم. و این هست زود کماج و ماست و شیر و پنیر و غیرها آورد خورد. گفت انگشتری بستان که من مقرب شاهم، تا از شاه چیزی نکو بستانم برای تو، و اگر ندهد من بدهم. سلطان خودش میگه. انگشتری نیکو دید، گفت دریغ گوسفند نکشتم، این چه کردم؟ هرچند از اینها بیش می اندیشد کارش نیکوتر می شود و قدرش بلندتر می شود. این یک آذربایجانی تبریزی است، یک ترک هست. این زبان در جز در بعضی جاها در تاریخ بیهقی در هیچ کتابی نیست. این با شعر مولانا برابره. تا شاه به لشکر پیوست، کودک آمد، انگشتری عرضه کرد، همه در روی افتادند. انگشتر شاهه. او را در آوردند، دید امرا و ملوک صف در صف کشیده، آن سوارگان و ملوک دیگر ایستاده روبرو. در همه می نگرد که اون امیر کدام است. شاه را می بیند بر اون شکل، می گوید لا حول. باز می نگرد همه را، می گوید آه این شاه بود، آه چه کردم. شه سخن گفت والله که شاه است. از صدا شناخت. فرمودش 40 غلام کمر بزر تا به خدمت او باشند. باقی نعمت را بر این قیاس میکن. فرمود که اون مردک آسیابان را بیارید تا دل خنک کنم. 100 کس از سلاحداران روان شدند. نشان ده داده بود. نظر میکردند، رسیدند در کمر و کوه بدون جانب. یکی گفت این است. گفتند آره این است. مردک گفت هی آمدند. گریخت و در را در بست. در کوفتند، خاموش کرد، یعنی مردم. چگونه مرده ای که سخن میگویی؟ نه این یک نفس آخرین است، من مردم. خیز. نخواست. در را شکستند، در آمدند که خیز.
تو را شه میخواند. گفت ای خداوندان من از کجا و شه از کجا؟ من مرد آسیابانم، اگر شه گندم دارد بیارد آرد کنم، آخر نیکو آرد کنم. خیز بسیار مگو، شما را آرد دهم، نان دهم، کماج و ماست دهم، مثل اون ترک بعدی. تا اکنون به سلطان نمیداد، اکنون 100 کس دیگر را مهمان میکند. خیز چه عرضه میگویی؟ نخواست. رسن به گردنش بستند و کشان کشان در آوردند. و من نمیخواستم همه را بخونم، ولی چند ساعت بیشتر نموند. در بارگاه گرد بر گرد می نگرد تا آن وثاق باشی را ببیند، البته مثل او نمی بیند الا سلطان را. میبینه هیچ کس چون اون که وسط نشسته هیچ کس شبیه اون نیست. میگوید که آه اگر 1000 سر داشتم یکی را نبرم، همه را خواهد برید 1000 سر. شاه میفرماید مردک تو را به آن آوردم که انگشتری من در آبریز افتاده است، برآری. گفت خدمت کنم. پنهان فرمود که چون درآید محکم در برو ببندید تا 3 روز مگشایید تا غصه گرسنگی بکشد. مردکی که هر روز 5 من نان خوردی، شکمی چون دوزخ 3 روز در گند نان نیابد، مردک دل بر مرگ نهاد. بعد 3 روز میگوید بیاریدش. خیز برون آی. میگوید اکنون چه میخواهید؟ 1 دم مونده است، رها کنید تا بمیرم. میگویند مردک تو آن باشی که رها کنیم به 1 مرگ بمیری؟ میگوید وا ویلا. آوردندش. شاه میگوید ای مردک برنج به دانه خوری؟ گفت آوخ 3 روز نخورده. گفت من نیز خورم اربو. اون گفته بود اگر بود ما خودمونم میخواستیم. گفت من نیز خورم اربو. زیر بای با قصب خوری؟ گفت آخ. شیر برنج خوری با شکر چاشنی داده؟ گفت آخ چون نخورم. ما نیز خوریم اربو. سلطان گفت همچنین میشمرد. گفت ای خداوند هی مرا بکش. چون سخت مرحوم و مظلوم شد، مهر شاه برجوشید. تأثیر آن بیت مهر او را این بیت یاد آمد: من بد کنم و تو بد مکافات دهی، پس فرق میان من و تو چیست؟ بگو. خنده اش گرفت. 1000 درم فرمود و خلعتش بداد و شادش به راه کرد. باز فرمود که بازش خوانید. دویدند که بیا. گفت آه ایمنم کرد تا بدترم گیرد. میگوید اکنون زرم بستانید، جانم ببخشید. گفتند بیا اونجا جواب بگو. آوردندش. شاه میفرماید با من عهدی بکن و شرطی ببند که اگر از حرص گلوی خود کسی را چیزی ندهی، باری آن پوستین آردناک را روی کسی نزنی که کورم کردی. آسیابان در روی افتاد و بسیار گریست و شرط کرد که آنچه باشد دریغ ندارم و هیچ مهمان را خوار ننگرم. مولانا در مثنوی فرموده است که آن یکی مرد دومو آمد شتاب پیش یک آینه دار مستطاب. گفت از ریشم سپیدی کن جدا، که عروس نو گزیدم ای فتا. ریش او ببرید و کل پیشش نهاد. گفت تو بگزین یا کاری فتاد. و یک چیز خیلی کوتاهی هم من عرض میکنم که از عهد خردگی این داعی را واقعی عجب افتاده بود. کس از حال داعی واقف واقف نی. پدر من از من واقف نی. میگفت تو اولا دیوانه نیستی، نمیدانم چه روش داری، تربیت ریاضت هم نیست و فلان نیست. گفتم یک سخن از من بشنو. تو با من چنانی که
تخم بط را زیر مرغ خانگی نهادند، پرورد و بط بچگان برون آورد. بط بچگان کلانترک شدند، با مادر به لب جو آمدند، در آب در آمدند. مادرشان مرغ خانگی است، لب جو می رود، امکان در آمدن در آب نی. اکنون ای پدر، من دریا می بینم مرکب من شده است و وطن و حال من این است. اگر تو از منی یا من از تو ام، درآ در این دریا، و اگر نه برو بر مرغان خانگی و این تو را در آویختن است. گفت با دوست چنین کنی، با دشمن چه کنی. این دو بیت عنایت کنید. این تخم بطی گرچه مرغ خانگی، زیر پر خویش کردت دایگی. مادر تو بط اون دریا بوده است، دایت خاکی بود و خاکی پرست. این از این قسمت مقالات شمس گرفته شده. و استاد موحد که من واقعا همیشه تعجب میکنم، چون من اون نسخه ها را دیدم هم در قونیه هم در استانبول، هیچ کس، و این فقط واقعا عنایت الهی بوده که این کتاب های بیرنگ و خیلی بیرمق و صفحه آشفته رو استاد موحد احیا کردن و به صورت یک کتاب بین الدفتین قرار دادن با توضیحات بسیار. من از خدا میخواهم که به ایشون طول عمر عنایت کند و از شما متشکرم که به عرایض من توجه. باز را به آن سبب بازگویند که اگر از نزد شاه رفت سوی مردار، بر مردار قرار نگیرد باز نزد شاه آید. چون باز نیامد و هم بر آن مردار قرار گرفت، باز نباشد. و مولانا گفت چی؟ بشنیدم از هوای تو آواز طبل باز آمدم، که ساعد سلطانم آرزوست.